اینجا جلوه از جامعه ظهور امام صاحب الزمانه. ما میگم حج واقعی اینه. عجب من الحج. عجب من الحج. نعم. تا آدم نیاد نبینه خودش حس نکنه نمی‌دونه چه اتفاقی اینجا داره میفته. چیزی که دیدنی نیست، چیزی که باید بیایی و زندگی کنی. همه راه ها به اینجا ختم میشه و اینجا به بهشت، به صاحب بهشت، به کلیددار بهشت. جا مردم همه توجهشون به مقصده، اخبار نمیشنون، از خانوادهشون نمیپرسن، از همه چیزهایی که دنیا هست. تنها چیزی که دارن، تنها امیدی که دارن به مقصد برسن. مقصد بخیر. از ایران. ما از نجف اومدیم. چقدر تو راه بودیم؟ 2 روز تو راهیم. خسته نشدیم تو راه؟ اصلا. من نجف. من نجف. من حسين أبا عبد الله. از بچه شیخوار زن بچه به بغل ما اینجا دیدیم تا پیرمرد 80 ساله. اشتغل الإمام الحسين صلى الله عليه وسلم.